سلام، اینجا نوین تراوله. امروز یه مهمون ویژه داریم که ایرانگرد و جهانگرده، اما مهمونمون یه ویژگی خاص داره، اونم اینه که با موتور سفر میکنه. خب بریم ببینیم. بابک، اگه میشه خودتون رو برای ما معرفی کنید. سلام، من بابک ابراهیمی هستم، 29 سال سفر میکنم و رشته تحصیلیم کارشناسی مهندسی عمران هست. کار ساخت و ساز میکنم و بیشتر از اون سفر میکنم. آقا بابک، شما که 29 سال سفر میکنید، پس اول موردین چند سالتونه؟ من 53 سالم، متولد 1346 هستم. خب به ما بگین که از چند سالگی شروع کردین؟ من خب از بچگی کلن، حالا مثالی که براتون بزنم، یه ذره به من میگفتن یه کمی شر و شور هست، ولی سفر رو از سال 70 شروع کردم. اولین ماشین شاسی بلندم رو خریدم و شروع کردم به سفرهای یه ذره عجیب غریب تر. از سال 97 با توجه به اینکه دو هدف دارم که دو بار کره زمین رو بگردم، موتورهای مخصوص مسافرت وارد ایران شد که مجاز هم باشه، یعنی پلاک بشه و شما بتونید ببریش خارج از کشور. من سال 97 این موتور رو خرید کردم و از اون موقع سفر با موتور میکنم و الان تقریبا خیلی از جای ایران رو دیدم و سفرهای خارجی رو هم که شروع کردم. متاسفانه کرونا یه توقفی به ما داد. چه کشورهایی رو رفتیم؟ با موتور من 5 کشور دور، یعنی آذربایجان، ارمنستان، گرجستان، ترکیه و عمان رو رفتم. برنامه رو داشتیم که 26 کشور اروپایی رو بریم که به دلیل کرونا متوقف شده فعلا. شما که سفرهای خارجی میرید، لب مرز اذیتتون نمی کنن؟ مثلا گیر علکی بدن از این چیزا؟ اتفاقا بحث موتور و دوچرخه به نظر من عبور از مرزش خیلی راحت تر از خودروه. من بارها اتفاق افتاده وقتی عبور میکنیم شرایط رو برای ما خیلی راحت‌تر و آسان‌تر میگیرن. برای کسایی که میخوان شروع کنن دوره‌ای هست؟ مثلا اگر یه زمانی من بخوام سفر کنم با موتور، آیا باید قبلش دوره ببینم؟ ببینید، خب سالیان سال این اتفاق تو کشور ما داره میفته و خب خیلی از دوستان دارن سفر میکنن، حرفه‌ای هم هستن، ولی به هر حال مثل خیلی از چیزهای دیگه که وقتی راه افتاده بهتره که بهترش بکنی. در نتیجه من یه دوره‌ای رو دیدم توی کشور فرانسه برای موتورهای تورینگ بود که نحوه روندنشون، تعمیر کردنشون و مسائل دیگه بود که ما بعد از عید، یعنی بعد از عید سال 1400، دوره‌ای رو برای دوستانی که میخوان سفر با موتور بکنن داریم تدارک می‌بینیم، با توجه به اینکه کانون ایرانگری جهانگردی هم داره کمک می‌کنه به ما، که این در 3 دوره مقدماتی و متوسط و پیشرفته هست. استفاده از اپلیکیشن‌های مختلف، تعمیرات موتور، چی رو با خودمون حمل کنیم، از این دست مسائل رو می‌تونیم آموزش بدیم. چند روز تو سفرین شما؟ من در سال شاید بگم، من سالی که گذشت شاید بگم به جرات 200 تا 220 روزش تو سفر بودم. شما برای سفرتون
چیزی با خودتون همراه میبرید که اگر مثلا با یه خطری مواجه شدید بتونید از خودتون دفاع کنید؟ ببینید به نظر من هر وسیله دفاعی خودش بیشتر خطرآفرینه. اگر خطر حیوانی باشه که خب حالا اون روش‌های مختلفی وجود داره که شما میتونید اون روش‌ها رو استفاده کنید، به فرض که یکی کم می‌کنید دورتون آتیش بذارید یا کارهای مختلف. ولی اگر خطرتون منظورتون خطر انسانی باشه، بهترین روش تعامله. از سفراتون با خودتون چیزی هم میارید؟ مثلا بخواید برای خودتون کلکسیون جمع کنید یا همچین چیزایی؟ من کلن هر کشوری یا هر جایی که میرم 4 چیز میارم: یک لیوان، یک استیکر روی یخچال، یک بشقاب، و گاهی آدم درست نیست ولی میارمش زیر سیگاری. سوغاتی چی میارید؟ سوغاتی اکثرا میگم یادم رفت یا تو فرودگاه ازم زدن یا حالا جا گذاشتن. خوبه، بهانه خوبیه. آقا بابک، یه خاطره میشه یه خاطره جالب برای ما تعریف کنید؟ شما که این همه سفر رفتین، فکر کنم که خاطرهای جالب زیادی داشته باشید. ببینید، خاطره من براتون میتونم خاطره بگم، خاطرات اتفاقات بد بگم یا اتفاق خوب بگم؟ هر دو تاشو بگید. اتفاقات خوب، خب خیلی وقتا حالا برای ما این اتفاق میفته، به خصوص چون تو سال اول که من شروع کردم با موتور سفر کردن، دوستان کمی با شمایل ما این کار رو میکردن. برای همین هر جا میرفتیم فکر میکردم ما خارجی هستیم. شروع میکردم با زبان بسیار بد با ما انگلیسی صحبت. شما هم انگلیسی صحبت جوابشون رو میدادیم؟ نه، من فارسی صحبت میکردم. من به عنوان مثال یه دفعه توی شهرهای شمالی داشتیم میرفتیم، من داشتم یه مسیر رو چک میکردم که کجا برم کجا نرم، یه ماشینی وایساد، طرف دوید اومد طرف من و گفت هلپ. گفتم که آقا چیزی شده من کمکت کنم؟ گفت تو که ایرانی هستی. پس دیگه کمک نمی کنم. و یه جوری عنوان کرد که انگار اون کمک میخواد. داریم برای خانمایی مثل من که علاقه دارن موتور سواری یاد بگیرن یا مثلا بخوان همچین کاری رو انجام بدن، با موتور برن ایران گردی کنن، اصلا میشه تو ایران؟ ببینید، الان خوشبختانه خیلی از خانوما این کار رو دارن انجام میدن. حالا این که میشه، خب متاسفانه چون توی ایران گواهینامه نمیدن به خانوم ها، بله، اصلا ثبت نامشون نمی کنن، در حقیقت مثل کسی میمونه که بدون گواهینامه پشت ماشین میشین. اگر خدایی نکره اتفاقی بیفته اون وقت مقصره، ولی الان من میشناسم خیلی از خانمای محترم دارن این کار رو میکنن، دید جامعه هم خیلی بهشون مثبته، خیلی کمکشون میکنن. برای اینکه شما به موتور علاقه دارید ولی بلد نیستید، الان خانمایی رو من میشناسم که آموزش میدن با موتورهای دنده‌ای که شما میتونید یاد بگیرید موتور سواری رو به صورت کامل، و بعد از اون شما رو حتی به فدراسیون معرفی میکنن و یک کارت فدراسیون هم میگیرید، ولی این به منزله گواهینامه نیست. بله. به سفرم قطر میکنین؟ من قصدم این هست که به سفر قطر کنم و بعدش اگه خدا بخواد به قطر سفر کنم. خیلی عالیه. برای سفرتون از اپلیکیشن خاصی هم استفاده میکنین یا مثلا فقط تو گوگل سرچ میکنید؟ نه، خب ما پکیج کاملی هست، از گوگل استفاده میکنیم، و حالا برای پیدا کردن مسیرها بعضی کشورها ویز کار میکنه، بعضی کشورها اپلیکیشن های دیگه، ولی یکی از بهترین اپلیکیشن های مسیریابی اپلیکیشنیه به نام مپس می که در حقیقت آفلاینه. شما قبل از اینکه از اینترنت جدا بشید نقشه اون کشور رو دانلود میکنید و آفلاین مثل ویز بهتون بهترین مسیر رو میده. برای پیدا کردن حالا رستوران و چیزهای مختلف اپلیکیشنی هست به نام فور اسکوئر که این اپلیکیشن میاد نزدیکترین فاصله رو به شما معرفی میکنه، چیزایی که حالا از قبیل رستوران ها، حالا صبحونه، نهار، شام و نایت لایف، یعنی
مثلا تفریحاتی که شما میتونید توی شب، روز و جای مختلف داشته باشید و اصلا یه بخشی داره به نام thing to do، یعنی هر چیزی که شما به فکرتون میرسه میتونید اونجا سرچ بکنید و به نسبت فاصله بهتون معرفی میکنید. جالب. برنامه‌تون برای آینده چیه؟ یعنی برای بعد از کرونا، وقتی که دیگه کرونا نباشه، قصد این که چه کاری انجام بدید؟ ببینید، حالا این به دو بخش تقسیم میشه. یکی بخش ایرانیمونه که همین بحث مستندسازی و سر زدن به دوباره به قول معروف نقطه نقطه کشور خودمه، ولی خب برنامه ما عقب افتاد. اولین برنامه یه سفر به کشورهای اروپاییه که 26 کشور هست، بعد از اون برنامه آفریقا رو دارم انشالله، و بعدش به هند و تایلند داریم دیگه. حالا بعدش هم که حالا دیگه برنامه اون دیگه یه ذره دنیا دیگه، آره دیگه، یواش یواش بعدم مریخ دیگه، به امید خدا ببینیم بیاد برگرده. بله. این مریخ نورده ببینیم. آره. چه خبره اونجا، خوب باشه اونجا هم میره انشالله. آقا بابی، به ما بگین که توصیه‌تون برای کسایی که میخوان راه شما رو ادامه بدن چیه، و آیا اینکه شما اصلا این راه رو توصیه میکنید؟ چه سختی‌هایی داره، چه خوشی‌هایی داره؟ اینو به ما بگین که ما هم بدونیم. ببینید، خب قطعا من توصیه میکنم این رو، برای اینکه واقعا یک باب سفری هست که خیلی متفاوته. خب من سالها سفر میکنم با خیلی از مدل های مختلف، یعنی همه جور، چه پیاده، حالا پیاده نه خیلی پیاده روی خاص، مثلا هیچ هایکارا نیستم، ولی با دوچرخه سفر کردم، با ماشین، با هواپیما، با قطار. واقعا یک بخش دیگه ای از سفره که هم میتونه خیلی ارزون باشه، هم خیلی میتونه ایمن باشه، برعکس اون که هم فکر میکنم موتوری وسیله خطرناکه، توی جاده واقعا ایمنیش از یک ماشین بیشتره. شما برنامه‌ای دارید برای کسایی که علاقه‌مند باشن که با شما سفر کنن؟ یعنی مثلا توری چیز دارید؟ بله، ما یک کلوپی رو راه اندازی کردیم، دوستان میتونن با من تماس بگیرن و دوستانی که برگزار کننده هستن، ما با مجوزم برنامه رو اجرا میکنیم، یعنی ما لیدر میراث فرهنگی، کسی که کارت داره رو داریم، مجوز داریم. بله. با آژانس‌های مختلف کار می‌کنیم، برنامه‌ای رو اجرا می‌کنیم. برنامه‌ها دو روزه، سه روزه، برای اینکه تایم جوری باشه که دوستان بتونن با همراه ما باشن اجرا می‌کنیم. میتونن از طریق پیج اینستاگرام با من در تماس باشن و من میتونم بگم که چه جوری میتونن به این گروه بپیوندن. خیلی ممنون آقا بابی، متشکرم که وقتتون رو در اختیار ما گذاشتین. دوستان عزیزم، اگر از این کلیپ خوشتون اومد، حتماً اونو لایک کنید و برامون کامنت بذارید. در ضمن یادتون نره این کلیپو برای دوستانی که علاقه من به موتورسواری هستند هم بفرستید.